دوست دارین یک کیف قلاب بافی خوشگل و شیک ببافین که هم محکم باشه هم سبک. توی این ویدیو قراره با نخ رافیا این مدل کیف گرد رو آموزش ببینیم که هم مدلش شیک و ترنده، هم داخلش کلی نکته برای آموزش من بهتون یاد دادم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشین. ضمناً نحوه آسترکشی این مدل کیف رو هم بهتون یاد دادم که میتونین برای بقیه کیف ها هم ازش استفاده کنید. این کیف قلاب بافی خوشگل رو من با نخ رافیا و قلاب شماره 3.5 دارم میبافم. برای شروع کار ما یک حلقه جادویی یا حلقه ماجیک رینگ میزنیم. 2 انگشت رو به هم میچسبونیم، نخ رو به این حالت دور دست میپیچیم. حالا با کمک این انگشت از سمت پشت این نخ رو نگه میداریم. قلاب رو به این صورت وارد اولین حلقه میکنیم. حالا این نخ رو از زیر این عبور میدیم. یک پایه رو همینجا ما میبافیم که نخ ما سفت بشه. خب شروع میکنیم 3 زنجیره میبافیم. ببینید 1 2 و این هم 3. خب حالا این نخ رو یک مقدار بکشید که حلقه بسته بشه. داخل حلقه رو ما با 13 پایه بلند باید پر کنیم. این 3 زنجیره معادل با یک پایه هست. به غیر از این 3 زنجیره ما 12 پایه بلند داخل حلقمون میبافیم. برای بافت پایه بلند هم نخ رو دور قلاب میندازیم. قلاب رو وارد حلقه میکنیم. نخ رو از این زیر عبور میدیم. 3 رشته نخ روی قلاب داریم که 2 تا یکی میکنیم. 1 2. این میشه بافت پایه بلند. پس داخل حلقه رو ما با بافت پایه بلند به این صورت پر میکنیم. بعد از اینکه پایه بلند هامون رو بافتیم، این رشته نخی که از سمت زیر بافت دارین تا چند مرحله به این صورت یواش یواش بکشید که حلقتون بسته بشه. چون نخ کاغذی هست یک دفعه نکشید چون پاره میشه. خب حالا ما برای شروع کار 3 زنجیره داشتیم. 1 2 3. این زنجیره سوم ما هست. از این قسمت بافت رو به این صورت ما پایه بست میزنیم. دوباره این حلقه رو تا چند مرحله بکشید که این بسته تر بشه. خب برای رج دوم دقت کنید 3 زنجیره میزنیم. 2 3. خب حالا ما اینجا جدا از این پایه بلند هایی که میبافیم یک پایه برجسته هم باید ببافیم. پایه برجسته به چه صورتی هست؟ ببینید این 3 زنجیره‌ای که از رج قبل داشتیم دور این به این صورت ما قلاب رو میبریم زیر این 3 زنجیره. نخ رو از اینجا رد میکنیم. حالا اینجا رو دقت کنید. نخ رو به این صورت از داخل اولین پایه رد کنید. دوباره از داخل 2 بعدی، بعد هم 2 بعدی. خب میرسیم به پایه دوممون. ابتدا یک پایه بلند از زیر 2 گندمی میبافین. بعد یک پایه برجسته قلاب رو دور نخ میندازین. همین پایه‌ای که روش پایه بلند بافتین از رج قبل دور این قلاب رو به این صورت وارد زیر این پایه میبرین. نخ رو از اینجا رد میکنین. دقت کنید این نخ از داخل اولین پایه رد میشه به این صورت. حالا 3 نخی که روی قلاب هست 2 تا بافته میشن. خب میریم پایه بعدی. یه دونه پایه بلند ابتدا میبافیم. بعد همین پایه بلند رو این رو به صورت کشواف از رو به صورت برجسته. دقت کنید برای برجسته بافید. نخ رو از اینجا که رد کردین یک بار دیگه نخ اصلی رو از داخل اولین پایه رد کنین. حالا 2 تا نخ‌های روی قلاب رو ببافین که ارتفاع این نخ بلندتر بشه. خب این رج رو ما به این صورت کاملش میکنیم. به انتهای رج که میرسین این پایه برجسته رو که بافتیم بعد باید بافت رو به 3 زنجیره شروع کار 1 2 3 روی زنجیره سوم
با پایه بست اتصال بدین. ببینید مجموع پایه ها یعنی پای بلند ها و پایه های کشواف مجموعش میشه 30 تا پایه. از این قسمت بالا 26 تا پایه. از این قسمت بالا شما پایه ها رو بشمارین، باید 26 تا پایه داشته باشین. برای رج بعد 3 زنجیره میزنیم معادل با یک پایه بلند. 2 3. خب ببینید میام پایه بعدی که اینجا هست، قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم و یک پایه بلند اینجا میبافم. یک پایه بلند دیگه دقیق کنار همین یعنی اینجا میبافم. یعنی ما 2 تا پایه بلند رو داخل یک پایه بافتیم. بعدی رو یه دونه میبافیم. بعدی رو جفت میبافیم. یعنی روی پایه بعدی اینجا 2 تا پایه بلند کنار هم، 1 و 2. دوباره یه دونه تک، یه دونه جفت، یه دونه تک، یه دونه جفت. ببینید شروع کار با 3 زنجیره بوده که یک پایه حساب میشه، پس میشه یک پایه تک، بعدی رو جفت بافتیم، یه دونه تک، یه دونه جفت تا انتهای رج. آخرین پایه‌ای که ما میبافیم 2 تا پایه بلند کنار هم هست، بعد به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم وصل میکنیم. خب این رج که کامل شد گفتیم بافت رو به 3 زنجیره به این صورت اتصال میدیم. خب میریم برای رج بعدی 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. پایه بعدی رو به صورت پایه بلند میبافیم به این صورت. یعنی ما 2 تا پایه الان بافتیم. حالا اینجا رو دقت کنین، نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم به سمت رج پایین، یعنی دقیق زیر این 2 تا پایه بلند این 2 تا پایه به اضافه پایه بعدی رو به صورت پایه برجسته میبافیم، بعد با هم یکی میکنیم. دقت کنید من به چه صورتی میبافم. این پایه اول ما هست که همون 3 زنجیر است. قلاب رو من میبرم زیر این، نخ رو از این زیر عبور میدم. نکنید نخ اول رو میبافم، 2 تا نخ بعدی. خب میذارم 2 تا نخ روی قلاب میمونه. میام پایه بعدی، قلاب رو میبرم زیر پایه، نخ رو از این زیر عبور میدم. به این صورت اول این 2 تا نخ رو میبافم، بعد 2 تای بعدی. الان 3 تا نخ روی قلاب هست. پایه بعدی رو هم ما به این صورت میبافیم. ببینید اول 2 تا نخ اول، بعد 2 تا نخ. حالا 4 تا نخ روی قلاب رو به صورت همزمان یکی میکنیم. خب ما الان پایه رو بافتیم. دقت کنید حالا من ادامه بافت رو به چه صورتی میبافم. نخم رو دور قلاب میندازم. این پایه سومی که داشتم حالا از سمت پشت از اینجا شروع به بافت میکنم. ببینید این میشه یک پایه، 2 تا پایه بعدی از همینجا هست میبافم، 1 و 2. یعنی ما مجموع الان 3 تا پایه بلند از اینجا بافتیم، 1 2 3. 2 تا که از این قسمت هست، یه دونه هم از پشت این بافتی که یکی شده. یک بار دیگه من بافت رو تکرار میکنم براتون. ببینید ما الان این 2 تا رو که بافتیم باید بیایم دور این 2 تا به اضافه پایه بعدی رو به صورت کشواف برجسته نیمه ببافیم، بعد همه رو با هم یکی میکنیم. خب این اولی هست. قلاب رو میبریم زیرش، نخ رو از اینجا رد میکنیم، 2 تای اول رو یکی میکنیم و 2 تای بعدی. 2 تای آخر روی قلاب میمونه. دوباره نخ دور قلاب، این پایه میاد زیر قلاب به این صورت، نخ رو از اینجا عبور میدیم، 2 تای اول رو یکی میکنیم، 2 تای دوم رو یکی میکنیم، نخ روی قلاب میمونه، نخ دور قلاب، این پایه سوم ما هست به این صورت. نخ اول رو یکی میکنیم، نخ دوم رو یکی میکنیم. حالا 4 تا نخ روی قلاب رو به صورت همزمان میبافیم به این صورت. نخ رو بکشید آزادتر بشه. خب حالا میخوایم باز پایه بلند ها رو ببافیم. پایه بلند اول که نگاه کنید دقیق میشه این پایه سومی که اینجا ما یکی کردیم از سمت پشت، یعنی اینجا. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و میبافیم. این میشه پایه بلند اول ما. کامل میبافیم پایه بلند ها رو. این میشه دوم، این میشه سوم. خب
دوباره بافت رو تکرار میکنیم. یعنی چی؟ یعنی میایم دور این دوتا به اضافه پای بلند بعدی رو به صورت برجسته و نیمه میبافیم. یعنی دقیق نکنید، اینجا ما پایه برجسته‌مون رو یکی کردیم، بعدش از اینجا بافت دوباره شروع میشه. 1 2 3. خب این میشه پایه اول، دو تا نخ اول یکی میشه، بعد دو تا نخ دوم. میایم دور پایه دوم، دو تا نخ اول رو یکی میکنیم، بعد دو تا نخ دوم. بعد میایم دور پایه سوم، دو تا نخ اول یکی، دو تا نخ دوم یکی. حالا 4 تا نخ روی قلاب رو به صورت همزمان یکی میکنیم. نخ رو یک مقدار بکشید آزاد بشه. حالا پای بلند هامون رو میبافیم. اولین پایه بلند دقیق از سمت پشت بافت اینجا هست. این میشه اولی، این میشه دومی، این هم میشه سومی. خب این رج رو ما به این صورت کامل میکنیم. خب من الان رسیدم به انتهای رج. این قسمت کشبافا رو که بافتم باید 3 تا پایه بلند ببافم که یه دونش از اینجا بافته میشه، 1 2 تا از این قسمت، این 2 و این هم سومی. خب اینجا رو دقت کنید، ما یک بار دیگه باید کشبافا رو تکرار کنیم. یعنی دور این 3 تا پایه کشباف نیمه میبافیم، بعد همه اینها رو با هم یکی میکنیم. این یه دونه، این 2 تا، 1 2، این هم سومی، 1 2. حالا همه رو با هم یکی میکنیم. از سمت پشت بافت دقت کنید، یه پایه بلند میبافیم. حالا بافت رو به 3 زنجیره وصل میکنیم که از این قسمت هم ما 3 تا پایه بلند رو داشته باشیم مثل بقیه قسمت های بافت. ببینید به این صورت میشه بافت ما. برای رج بعد از همینجا بافت رو شروع میکنیم، 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. خب میایم روی پایه بلند بعدی، یک پایه بلند میبافیم، میشه 2 تا پایه مجموعش. از این قسمت که رج قبل پایه برجسته داشتیم و بافت رو یکی کردیم، از اینجا هم میبافیم، میشه 3 تا. خب 2 تای بعدی رو هم پایه بلند میبافیم، روی هر پایه یه دونه، 1 و این هم 2. خب اینجا رو دقت کنید، ما مجموع 5 تا پایه بلند الان اینجا بافتیم. مثل رج قبل دور این پایه و این پایه رو به صورت برجسته میبافیم، نیمه میبافیم، بعد یکی میکنیم، دقیق مثل این قسمت های از بافت. خب این اولین پایه ما هست، 2 تا نخ اول رو یکی میکنیم، بعد 2 تا نخ دوم. نخ رو دور قلاب میندازیم، میریم دور پایه بعدی، همین بافت رو تکرار میکنیم. بافت ها رو یکی نمی کنیم، باید نخ روی قلاب بمونه. بعد این هم پایه سوم ما هست به این صورت، 2 تای اول یکی، 2 تای دوم یکی. حالا 4 تا نخ روی قلاب رو به صورت همزمان یکی می کنیم. خب اینجا رو دقت کنید، از سمت پشت بافت ما نکنید اینجا بافت رو یکی کردیم، پشت بافت ما اینجا هست. این پایه نه، یک پایه قبل ترش، یعنی از اینجا یک پایه بلند، حالا دور اینجا یک پایه بلند میشه 2 تا، یه دونه پایه بلند روی این کشبافایی که یکی شدن میشه 3 تا، یک پایه بلند اینجا میشه 4 تا، یک پایه بلند هم از این قسمت میشه 5 تا. دوباره بافت رو تکرار میکنیم، یعنی یک پایه برجسته نیمه دور اولین پایه، 1 و 2، دور دومین پایه، 1 و 2 و این هم دور پایه سوم به این صورت، 1 2. حالا 4 تا پایه رو یکی میکنیم. دقت کنید از سمت پشت بافت. حالا برای اینکه اشتباه نکنید ببینید اینجا ما پایه ها رو یکی کردیم،
این پایه و این پایه رو میبافیم، بعد کشوافا رو شروع میکنیم. پس از این پایه شروع به شمردن کنید، برگردید به سمت عقب. 1 2 3 4 5. از اینجا ما بافت رو ادامه میدیم، یعنی 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 و این هم 5. دوباره این قسمت رو، یعنی این پایه هایی که از اینجا داریم 3 تایی ها رو به صورت 3 تا کشواف نیمه میبافیم، بعد یکی میکنیم. ادامه بافت رو هم طبق این قسمت ها میبافیم. خب من به انتهای بافت رسیدم. ببینید این کشواف رو که بافتم 5 تا پایه از این قسمت پشت باید ببافم. پایه بلند 1 2 3 4. ببینید پنجمی اینجا بافته میشه. حالا میخوام دوباره این کشوافام رو تکرار کنم. ببینید یک کشواف از اینجا، یکی اینجا، یکی هم اینجا. این اولی 1 2. این دومی 1 2. این هم سومی. یعنی دقیق قبل از این کشواف یک پایه از اینجا داریم که این رو هم دوباره به صورت کشواف و نیمه میبافیم. حالا همه پایه ها رو یکی میکنیم. ببینید ما از این قسمت 1 2 3 4 5 تا پایه‌مون رو داریم. پس میایم بافت رو به 3 زنجیره، یعنی روی این قسمت اتصال میدیم. ببینید بافت ما به این صورت میشه. حالا برای رج بعد، اینجا که به 3 زنجیره اتصال دادیم، میایم بافت رو از این خونه جلوتر شروع میکنیم. یعنی میایم روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بست میزنیم. حالا از اینجا 3 تا زنجیره 1 2 3 روی همه این پایه بلند هایی که داریم یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3. یه دونه روی این کشوافایی که با هم یکی شدن. 4. یکی اینجا میشه 5. یکی هم روی پایه بلند بعدی. یعنی 2 تا پایه بلند بعد از این کشواف ما تا اینجا پایه بلند هامون رو میبافیم. حالا شروع میکنیم کشواف هامون رو میبافیم. ببینید کشواف های ما اینجا میشه 4 تا. 1 2 3 4. خب میایم از اولی شروع به بافتن میکنیم. این 1 همه رو باید نیمه ببافیم. این 2 1 2. این 3 1 و 2. این هم 4. 1 و 2. حالا اینجا 5 تا نخ روی قلاب داریم که همه رو با هم به صورت همزمان یکی میکنیم. خب ببینید ما از این قسمت چند تا پایه بلند داشتیم؟ 2 4 6 تا. پس از اینجا هم باید 6 تا پایه بلند ببافیم. برای اینکه اشتباه نکنیم، ببینید این کشوافی هستش که از رج قبل ما بافتیم. گفتیم از 2 تا پایه بعدش ما کشوافا رو شروع میکنیم. یعنی از این پایه ما شروع به شمردن میکنیم، برمیگردیم به سمت عقب. 1 2 3 4 5 6. یعنی از اینجا. خب این میشه یک پایه بلند. این میشه 2 3 4. 2 تا هم بعد از کشواف ها، اینجا کشواف ما هست، 2 تا پایه بعدش پایه بلند هامون رو میبافیم. دوباره کشواف رو تکرار میکنیم. 1 و 2. دوباره کشواف رو من یک بار دیگه براتون تکرار میکنم. ببینید اینجا 4 تایی هست. خب اولی اینجا هست. 1. ببینید فقط دقت کنید که باید نیمه ببافین همه رو. 1 2. این اولی. این میشه دومی. 1 2. این میشه سومی. 1 2. این هم میشه چهارمی. دقیق قبل از این کشوافای برجسته. 1 2. حالا
5 تا نخ روی قلاب داشته باشیم. 1 2 3 4 5 که همه رو با هم یکی میکنیم. از سمت پشت بافت باید 6 تا پایه بلند ببافیم که برسیم به اینجا. برای اینکه اشتباه نکنید 6 تا کجاست، از همینجا شروع به شمردن کنین، برگردیم به سمت عقب. نکنید گفتیم ما این کشبافایی که یکی کردیم از 2 تا پایه بعدش، یعنی از اینجا 1 2 3 4 5 6. خب دوباره از اینجا شروع میکنیم، 6 تا پایه بلند میبافیم و این کشباف های 4 تاییمون رو تکرار میکنیم. خب من الان رسیدم به انتهای رج. ببینید بعد از اینکه این پایه های کشباف رو یکی کردم، 6 تا پایه باید از اینجا ببافم، دوباره کشباف ها رو از اینجا تکرار کنم. خب گفتیم نکنید این 6 تا رو برای اینکه اشتباه نکنید ما از اینجا، یعنی این کشباف، این پایه ستایی که از اینجا داشتین، نکنید این خودش یک پایه حساب میشه. خب 5 تا پایه برگردیم به سمت عقب، 1 2 3 4 5. نکنید پایه ششم ما از اینجا میشه. خب این رو از اینجا میبافیم، 1 2 3 4. این پایه پنجم، پایه ششم هم گفتیم این 3 زنجیره هست. خب حالا اینجا رو دقت کنید، میایم به 3 زنجیره بافت رو اتصال میدیم. حالا از این قسمت پایین میایم، نه معذرت میخوام، اینجا نباید اتصال بدیم، باید ببافیم بعد بیایم به اینجا اتصال بدیم. ببینید این 4 تا پایه که از اینجا داریم، 1 2 3 4، از اینجا این پایه ها رو 1 2 3 4 نکنید این پایه ها رو از این قسمت به صورت کشباف و نیمه میبافیم. 1 2، این اولین پایه، 1 2، دومین پایه، 1 2، این سومی و این هم پایه 4. 1 2. حالا کل پایه ها رو یکی میکنین، برمیگردین اینجا به 3 زنجیره. حالا از اینجا کار رو اتصال میدین. خب این هم این رج. برای رج بعد اینجا که اتصال دادین، مثل رج قبل میاین روی پایه بلند بعدی کار رو میرسونین به این پایه. حالا از اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. پایه بلند بعدی رو هم میبافیم، مجموعش میشه 2 تا پایه کنار هم. حالا از این قسمت پایین این پایه ها رو به صورت کشباف میبافیم. ببینید این اولین پایه ما هست، اینجا این رو نیمه میبافم، این 1، این 2، این 3، این 4، اینجا 5. رج قبل 4 تا بود، اینجا 5 تا پایه رو ما میبافیم. خب حالا همه رو به این صورت ما یکی میکنیم. از این قسمت بالا نگاه کنید، برای اینکه اشتباه نکنید این 2 تا پایه رو در نظر بگیرید، از اینجا بشمارید برید به سمت عقب. 1 2 3 4 5 6. 6 تا پایه رو ما میبافیم. 1 2 3 4 5 و این هم 6. دوباره شروع میکنیم از این قسمت 5 تا پایه رو به صورت کشباف و نیمه میبافیم. ببینید این پایه اول ما هست، 1 2 تا نخ اول یکی میشه، این دومی، این سومی، این چهارمی، این هم پنجمی. 5 تا پایه رو نیمه میبافین، یکی میکنین از سمت پشت بافت. برای اینکه اشتباه نکنید از اینجا بشمارید 1 2 3 4 5 و 6. از اینجا دوباره 6 تا پایه بلند میبافین. خب این رج رو هم به این صورت ما کاملش میکنیم.
من الان رسیدم به انتهای رج. ببینید این 6 تا پایه رو بافتم، میخوام از این قسمت کشوافا رو ببافم. این 1، این 2، این 3، این 4، 1، 2، این هم 5. خب ببینید حالا اینا رو یکی میکنم. خب از این قسمت شروع ببینید ما 2 تا پایه داریم، باید 6 تا پایه از این قسمت ببافیم. خب این 1، 2، 3، اینجا 4، 5، 6. پس از اینجا شروع میکنیم. ببینید 1، 2، 3، اینجا 4، 2 تا هم که از اینجا داریم، 5 و 6. حالا میایم بافت رو به 3 زنجیره شروع اتصال میدیم. ببینید پایه های ما از اینجا 5 تایی بافته شده، کشوافایی که یکی شدن. این حد فاصل هم 6 تا پایه بلند هست. برای رج بعد 3 تا زنجیره میزنیم از همینجا. 1، 2، 3. روی این پایه یک پایه بلند میبافیم، میشه 2 تا. این قسمت که کشوافا جمع شده بودن یک پایه از اینجا میبافیم، میشه 3 تا. 2 تا پایه هم از اینجا، 1 و 2. خب حالا میخوایم کشوافامون رو ببافیم. ببینید رج قبل کشوافای ما 5 تایی بود، 1، 2، 3، 4، 5. از اینجا ما کار رو شروع میکنیم، این رو میبافیم نیمه 1، این دومی 1 و 2، این سومی 1 و 2، این چهارمی 1، 2، این پنجمی 1 و 2، این هم ششمی. یعنی ما اینجا کشوافامون رو 6 تا میکنیم. 1، این 2. حالا کل نخ‌ها رو یکی میکنیم. خب از سمت پشت دقت کنید، از اینجا شروع به شمردن کنید. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 تا. اینجا حد فاصل پایه ها باید بشه 7 تا. گفتم برای اینکه اشتباه نکنید از کجا باید شروع شه، از این قسمت شروع کنید. ببینید ما گفتیم کشوافا رو که یکی کردیم، از 2 تا پایه بعد از اینجا شروع به شمردن کنید. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. خب من یه دونش رو بافتم. 1، 2، 3، 4، 5. یه خونه فکر کنم جا انداختم من. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. نه درسته. خب ببینید این دوتا رو که بافتیم، 1 و 2. دوباره از اینجا کشوافا رو شروع کنید. یکی از اینجا، 1، 2، این بعدی. فقط 2 تا نخهای اول رو یکی کنید. این شد 3 تا، این 4، این 5 و این هم 6. 1 و 2. حالا کل نخ‌ها رو یکی می‌کنید. ببینید 2، 4، 6، 7 تا نخ روی قلاب هست که همه رو یکی می‌کنید. حالا از سمت پشت باید 7 تا پایه بلند ببافید. برای اینکه اشتباه نکنید از اینجا شروع به شمردن کنید. ببینید ما رج قبل اینجا کشوافا رو یکی کردیم، از 2 تا پایه بعدش 1، 2. از اینجا 1، 2، 3، 4، 5، 6 و 7.
یعنی از اینجا من شروع میکنم پای بلند هام رو دوباره میبافم. 7 تا پای بلند رو که بافتیم بعدش باید 6 تا کشواف برجسته و به صورت نیمه ببافیم طبق این 2 تا خونه‌ای که اینجا بهتون آموزش دادم. خب ببینید من به انتهای رج رسیدم. این 7 تا پای بلند رو از اینجا بافتم، باید یه دونه کشواف از اینجا ببافم. این اولی 1 2، این دومی 1 2، این سومی 1 2، این چهارمی 1 2، این پنجمی 1 2، این هم ششمی. ببینید این هم پایه ششم. این رو هم نیمه میبافیم. حالا کل نخهای روی قلاب رو یکی میکنیم. خب ببینید ما از اینجا 1 2 3 4 5 تا پایه داریم، پس 2 تا پایه هم باید از این پشت ببافیم، بعد به 3 زنجیره کارمون رو اتصال بدیم. 1 این هم پایه دوم. حالا بافت رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم اتصال میدیم. خب این رج که تکمیل شد، ما یک رج پایه کوتاه دور تا دور بافتمون میزنیم و نخ رو قیچی میکنیم. ببینید برای این کار ابتدا یک زنجیره بزنین و از روی این پایه قلاب رو زیر 2 تا گندمی ببرین و به صورت بافت پایه کوتاه این قسمت ها رو ببافین. روی هر پایه یه دونه. الان اینجا ببینید بافت ما جمع شده است. این پایه هایی که ما یک دفعه جمع کردیم، این پایه رو میبافیم. دوباره از این قسمت شروع به بافت میکنیم. خب دور تا دور رو ما به این صورت میبافیم تا ابتدای بافت. خب به سر رج که رسیدین، به اون زنجیره شروع کار بافت رو وصل میکنین با پایه بست به این صورت و نختون رو قیچی میکنین. ببینید از این پنلی که من بهتون آموزش دادم شما 2 تا باید ببافین. بعد این رو باید اتو بزنید. ببینید این اتو زده کار هست که کار کاملا باز میشه. برای اتو زدن من نحوه اتو کشی بافت و بافت کیفای رافیا رو براتون گذاشتم که لینکش رو تو بالای صفحه میتونین ببینید. و چون بافت ما برجسته هست بهتره که از این طرف بافت رو اتو بزنید. پس 2 تا قسمت میبافیم، اتو میزنیم تا بریم سراغ کناره بافت کناره کیفمون. من 2 قسمت جلو و پشت کیف رو بافتم، اتو کردم و الان این قسمت کامل شده. برای بافت کناره کیفمون ما به اندازه 18 تا زنجیره باید بزنیم و این 18 تا زنجیره رو به صورت رفت و برگشت میبافیم. خب ببینید من 19 تا زنجیره زدم، یک زنجیره اضافه به خاطر برگشت هست که میخوایم روی این زنجیره ها بافت بزنیم. خب حالا شروع میکنیم از این زنجیره، یعنی زنجیره 19 هم رها میشه، از روی زنجیره 18 هم بافت پای کوتاه روی زنجیره های شروع میبافیم تا انتهای رج. ما به این صورت بافت میزنیم. به انتهای رج که رسیدین یک زنجیره میزنین، کار رو به این صورت میچرخونین. حالا از این طرف روی پای کوتاهای رج قبل بافت میزنین. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرین به این صورت و بافت پای کوتاه رو ادامه میدین. دقت کنید توی هر رج پایه هاتون باید به اندازه زنجیره های شروع کار پای کوتاه داشته باشین، کم و زیاد نشه که قسمت کناره یا همون تبله کیفمون یک اندازه بافته بشه. به انتهای رج که رسیدین، به اینجا که رسیدین یک زنجیره میزنین، دوباره کار رو میچرخونین و شروع میکنین روی پای کوتاه ها رو بافت پای کوتاه میبافین. قسمت کناره کیف ما به این صورت بافته میشه. حالا این رو ما باید تا چه اندازه‌ای ببافیم؟ ببینید شما این رو در نظر بگیرین به عنوان قسمت کیفمون. ما میخوایم مثلا این قسمت از اینجا تا اینجا قسمت درب کیفمون باشه. با یه نشانگر مشخص میکنین جاش رو.
مثلا از اینجا دقیق قسمت روبروش تا اینجا میشه. 2 تا نشانگر میذارین. حالا مابقی رو با متر اندازه میزنین. ببینید متر رو از اینجا روی بافت قرار میدین و به این صورت دور تا دور رو اندازه میزنین. ببینید تا اینجا یه چیز حدود 55 سانت میشه. این سلیقه‌ایه. خب شما میتونید این قسمت ها رو مثلا قسمت پایین تر هم در نظر بگیرید که قسمت درب کیفتون بزرگتر بشه. حالا این رو شما این بافت کناره رو که الان آموزش دادم به صورت رفت و برگشت به اندازه 55 سانت میبافین. ولی یه نکته بهتون بگم، شما زمانی که این کناره رو دارین بافت میزنید بافتتون جمع میشه. خب این رو حتما باید بخار بدین و اتو بزنینش. به خاطر همین به اندازه مثلا 55 سانت نبافین، کمتر ببافین، مثلا 54 سانت ببافین یا 53 سانت و نیم ببافین، چون زمانی که بافت بهش بخار بدیم و اتو بزنیم بافت ما یک مقدار جا باز میکنه. پس حدود 1 سانت تا 1 سانت و نیم کمتر از اون اندازه‌ای که در نظر گرفتین بافت کناره رو میبافین. این الان کناره‌ای هستش که من بافتم و بهش بخار زدم، اتو زدم، بافت کاملا باز شد. من به اندازه 56 سانت در نظر گرفتم. عرض بافت من حالا با توجه به دست بافت خود من یه چیز حدود 12 سانت و نیم شده. پس این میشه بافت کناره. این قسمت‌ها رو همه رو میبافیم، اتو میزنیم تا بریم سراغ آسترکشی کیفمون. برای آسترکشی از هر آستری که مد نظرتون هست میتونید استفاده کنید. فقط همرنگ کیفتون باشه که کارتون تمیز در بیاد. من خودم دارم از آستری الگانس استفاده میکنم. ببینید این آستر رو من ابتدا 1 لا قرار میدم برای قسمت کناره رو به این حالت روش قرار میدم. این دقیق ببینید اندازه کناره بافت من هست از قسمت بالا. خب از قسمت کناره ها یک مقدار حالا بزرگ است که قیچیش میکنم. از اینجا من حدود 1 سانت برای دوخت در نظر میگیرم که به این حالت باید برگشت بخوره و دوخته بشه، بعد به قسمت کناره وصل بشه. خب پس از اینجا ما حدود 1 سانت بیشتر در نظر میگیریم. از این طرف هم به همین صورت، از این طرف هم به اندازه 1 سانت بیشتر در نظر میگیریم و با کمک صابون خیاطی این قسمت رو به این حالت علامت میزنیم. بعد این رو قیچی میکنیم. بعد که قیچی کردیم باید لبه های کارتون رو برگردونین و بدوزین. حالا این چون آستای اشوالت هست بهتره که 2 بار برگردونین و بدوزین که حالت ریش ریش و نخکش نداشته باشه. خب ببینید من قسمت کناره رو آسترش رو برش زدم. این قسمت ها رو به این حالت برمیگردونم. گفتم چون این حالت ریش ریش میشه آسترمون 2 بار برمیگردونم به این صورت. بعد لبه هاش رو میدوزم. خب 4 طرف رو شما به این طرف باید، یعنی به این روشی که آموزش دادم باید به این صورت بدوزید تا این بشه آستر کناره. خب حالا میریم برای قسمت های جلو و پشت کیف. برای این قسمت من آستر رو 2 لا قرار دادم چون ما 2 تا از این تیکه داریم. پس آستر رو هم 2 لا قرار میدیم، یک دفعه آستر رو هم 2 لا برش میزنیم که 2 تا تیکه یک اندازه بهمون بده. برای اندازه گیری ببینید شما با کمک صابون خیاطی آستر رو که 2 لا قرار دادین از قسمت از این طرف، اینجا و اینجا خب باید بافتتون این آسترتون آزادتر باشه. بعد الگوی این کار رو در میارین. خب اندازه بافت نه، باید یک مقدار بزرگتر باشه چون قراره ما لبه ها رو برگردونیم، بدوزیم، بعد به کیفمون وصل کنیم. پس باید همیشه یک مقدار بزرگتر در نظر بگیریم. مثلا حدود 1 سانت از هر 4 طرف بافتتون نظر میخوام آسترتون آزادتر باشه. بعد به کمک صابون خیاطی یا حالا خودکار حرارتی الگو رو روی آستر پیاده میکنین و در میارین. الان کنین قسمت ها از اینجا من صابونم رو قرار میدم تا اینجا که خب کامل هیچی. دوباره از اینجا به این حالت گردی بافت رو روی آسترم در میارم. خب ببینید من آستر رو 2 لا برش زدم. این قسمت ها رو هم باید برگردونین، دور تا دور رو بدوزین. بعد که این کار رو انجام دادیم میریم که به قسمت های بافت کیفمون وصلشون کنیم. خب قبل از اینکه آستر رو به کیفمون وصل کنیم ما باید بندهای کیفمون رو بدوزیم. اگر از بند چرم استفاده میکنید که خب طبق آموزش پیش برین. اگر هم بخواید بند بافت براش استفاده کنید، یک مدل بند من آموزش دادم که لینکش رو تو بالای صفحه الان میتونید ببینید. میتونید بزنید روی اون لینک و بند کیف رو از اونجا نگاه کنید و به کیفتون وصل کنید. قبل از آسترکشی شما این مراحل رو انجام بدید. ببینید بندهای چرم به این حالت روی بافت قرار میگیرن و با کمک سوزن پلاستیکی و نخ همرنگ کیفتون از سمت زیر به این حالت انتهای نخ رو گره بزنید و به حالت ضرب دری
بند رو روی کیفتون وصل کنید. بعد که این کار رو انجام دادیم باید آستر رو روی کیفتون بدوزید. حالا من اینجا رو انجام میدم و بهتون میگم زمانی که آستر دوخته بشه روی کیف به چه حالتی میشه. من آستر رو با نخ نامرئی به کیفم میدوزم. یک طرف رو دوختم بهتون نشون میدم، طرف دیگر رو هم بهتون نشون میدم که به چه صورتی باید وصل کنید. ببینید بندها به این صورت دوخته میشه. طرف دیگر رو هم به همین صورت روی کیفتون قرار میدید. اندازش باید متناسب باشه این قسمت ها و این طرف رو هم وصل میکنید. الان ببینید من یک طرف کار بند رو دوختم، آستر هم که دوخته بودم به داخل کیفم وصلش کردم. حالا چون آستر گرد هست یک مقدار دوختنش سخته و حالا اگر خیاط ماهری باشین که بتونید کار رو کاملا تمیز در بیارید. ببینید این الان یک آستر هستش که ما باید روی طرف دیگه کیفمون قرار بدیم، یعنی اینجا، و روی کیفمون حالت گرد بدوزین. زمانی که این کار رو انجام میدین کارتون دیگه تمیز در میاد. الان میبینید این خیلی تمیزتر شده تا این حالتی که الان آستر روی کیف وصل نشده. برای دوختنش هم من از نخ نامرئی خیلی نازک استفاده کردم و با چرخ به کیفم دوختم. حالا چون با نخ نامرئی هم دوخته میشه اصلا از این طرف بافت مشخص هم نمیشه. شما میتونید مثل من از نخ نامرئی استفاده کنید یا با دست با کوک‌های خیلی ریز قسمت‌ها رو به کیفتون وصل کنید. کناری کیف هم به همین صورت کناره رو هم حالا میتونید یا با دست یا با چرخ بدوزین و به هم وصلشون کنید. ما آستردوزی رو انجام دادیم، به کیفمون هم وصلش کردیم. حالا میخوایم به هم وصل کنیم که مونتاژ نهایی کار انجام بشه و کیفمون تکمیل بشه. ببینید برای وصل کردن شما کناره رو که بافتیم به صورت امتحانی به این حالت دور تا دور بافت قرار میدین که جاش مشخص بشه. ببینید یک مقدار تقریبا پایین تر از قسمت بند کیف میشه. خب ما این دو طرف رو پس به این حالت روی هم باید قرار بدیم و به هم وصلشون کنیم. ببینید اینجا قسمت کناره، اینجا هم قسمت دایره‌ای که بافتیم. این دوتا رو به این حالت روی هم قرار میدیم. با نخ دو قسمت رو ابتدا به هم وصلشون میکنیم. خب یک پایه از قسمت کناره، یک پایه از قسمت حالا پشت یا جلوی کیف یا همون دایره‌ای که بافتیم. بعد با پایه کوتاه به هم وصلشون میکنیم. یک پایه از این طرف، یک پایه از سمت روبرو و با پایه کوتاه این قسمت‌ها رو به هم وصل میکنیم. یک طرف که کامل شد طرف دیگر رو هم به این روش وصل میکنیم. خب بعد از اینکه کناره ها رو به دو قسمت پشت و جلوی کیف وصل می‌کنید کارتون جمع میشه. شما این قسمت ها رو دوباره میتونید بخار بزنید، اتو بزنید که این کاملا باز بشه. ببینید من زمانی که می‌خواستم بخار بدم این قسمت رو که وصل کردم برگردوندم به سمت این قسمت دایره‌ای، بعد بخار زدم. اتو هم زدم که این کاملا باز بشه و حالت جمع شدگی دیگه نداشته باشه. برای درب کیف ما میتونیم از این مگنت های دوختنی استفاده کنیم که برای وصل کردن شما نگاه کنید به این قسمت کیف به این حالت وسط دو تا قسمت بند این رو قرار میدین و با نخ و سوزن میدوزید. بهتره که با نخ نامرئی بدوزید که همزمان به سمت بیرون کیف هم این نخی که میخواین باش کار کنید بیاد و کاملا دوخته بشه و چون نامرئی هست مشخص هم نمیشه. طرف دیگر رو هم به همین صورت این قسمت رو هم به این طرف کیف وصل میکنید تا درب کیفتون بسته بشه. این هم از آموزش این کیف زیبامه. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید. منتظر نمونه بافتای قشنگتون هستم. اگر هم سوالی دارین تو قسمت کامنت ها میتونین ازم بپرسین.